یه موضوعی میخوام خدمتتون بگم. بعضی وقتا ناشی از اشتباه است. برخی موارد هم عمدن صورت میگیره. یعنی یه شخصی میاد اشتباهاً به جای اینکه در ملک خودش اقدام به ساخت و ساز کنه، اشتباهاً یا عامداً میره ملک مجاور، در ملک مجاور اقدام به ساخت انجام میده. حالا اشتباهات بعدی هم ادامه پیدا میکنه و سند رو هم حتی عکس میکنه. تو این حالت شما نگران نباشید. هم میتونید دعوای قلع و قمع رو بخواید، هم میتونید اسنادی که به نام ایشون صادر شده رو ابطالش رو از دادگاه بخواید. تازه اجرت المثل هم میتونید بگیرید. از این جهت خیالتون راحت باشه، شما با مشکل مواجه نمیشید. اگر در خصوص ملک شما اشتباهاً سندی صادر شده یا اسناد شما ابطال شده، به کارگروه تخصصی ما حتما یه سر بزنید، باشون تماس داشته باشید. همیشه در کنار شما هستند، به شما کمک میکنند.